بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اما بعد، اینک ما درس‌های خود را دوام می‌دهیم از کتاب الاربعون النوویه، 40 حدیث نوویه للإمام الحافظ الفقيه أبي زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي. از آن امام حافظ فقيه ابو زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي، الله سبحانه وتعالى این کس را رحمت کند. حديث امروزه الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. خب، یعنی حدیث 14 از ابن مسعود رضی الله عنه، عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه روایت میکنند که گفت پیغمبر صلی الله علیه و علی آله و سلم چنین فرمود: لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث. روا نیست که روا نیست ریختن خون مسلمان الا باحدى ثلاث، مگر به یکی از سه چیز. نعم. الثيب الزاني، زن یا مردی ازدواج کرده ای زناکار. ثیب گفته همون یک زن شوهر دیده و یا که مردی زن دیده را میگویند. همین ها اگر مبادا زنا کنند، خونی همین چنین کسها ریختنش مباح میشه، روا میشه. و نفس بالنفس، و جان در مقابل جان دیگر، جان در مقابل جان دیگر، این قصاصش میگن. خب، و تارک لدینه المفارق للجماعه، و کسی که ترک دین خود کند و از جمعیت مسلمانان جدا شود، خونی او هم ریخته می شود. نه، اکنون علما آیدی یعنی در کتاب فقه گفتند که اگر مبادا همون شخصی زناکار زن دیده باشد یا که زنی شوهر دیده باشد، یک چند شرط است برای خاطری وی کشتن. فهمیده؟ بعضی علما یعنی که 7 شرط گفتگی هستند. و شروط الاحسان 7 گفتگی. الوضع فی القبل، همون کس در پیش یعنی که چه خفت خیز کردگی باشد، در عاقب نه. دویم ان یکون فی نکاح، در نکاح باشد، یعنی زناکاری هم خیلی نه، نکاح دیده باشد. سوم ان یکون النکاح صحیحا، نکاحش درست باشد. چهارم الحریه، آزاد باشد. پنجم البلوغ، با بلاغت رسیدگی باشد. ششم العقل، عقلش در جا باشد، یعنی دیوانه نباشد. هفتم الکمال فیهما جمیعا حال الوضع. خب انمی هر دو خمر باشه، خوازم باشد،
در حالت وقت چی باشن همین شرطا در هر کدومش باشن. البته انشاءالله اینا رو با شرحاش میگذاریم. ابن قدامه در کتاب مغنی و در کتابا گفته که هست انشاءالله کفایت میکنیم انشاءالله. این بود یعنی حدیث 14 که الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. در بعض جامع خیلی آمدگی هسته یعنی حلال نیست رختنی خونی مسلمانی که شهادت میدهد که جز الله یگان معبودی بر حق نیست و من فرستادی الله هستم، یعنی رسول الله هستم. همین گفتگی کسبه خونش ریختن ممکن نیست الا باحدى ثلاث الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. نكتفي. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا والحمد لله رب العالمين.